السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمتی برادران و خواهران گرامی، امیدوار هستم که در هر گوشه دنیا سنجور و صحتمند و سلامتی باشید. درس امروز ما شما تمرین دوم است که از فقره با است، انشاءالله حل میکنیم. قسمی که شما میبینید تمرین دوم: اقرأ واکتب، بخوان و بنویس. هؤلاء اخوتی و هؤلاء اخواتی، اینها برادرایم است و اینها خواهرایم است. هؤلاء جمع است، اخواتی هم جمع آمده مؤنث. اخواتی. من هؤلاء الفتيات، این نوجوان ها کیا هستند؟ هؤلاء بنات المدرستی، اینها دخترهای نرس است. هؤلاء الفتيات زمیلات، این تمامی نوجوان ها دگانکایم است یا دوستاهایم است. فتیات این از جمله نوجوان های دخترها را گفته می شود، مؤنثه. ابوهن طبیب و امهن مدرسه، پدر آنها دکتر و مادر آنها مدرسه هستند، استاده هستند. این الطالبات الجدد، شاگرده های نو کجا است؟ ذهبنا الى المكتبه، رفتن به طرفی مکتبه به خاطر مطالعه الكتب. این بناتک یا عمی یا عمتی، دختره های تو کجا است ای عمه؟ هن فی المطبخ، آنها در آشپزخانه است. هؤلاء الممرضات المسلمات، و آیا این نرسه ها مسلمان هستند؟ نعم، بله ها. هؤلاء طبیبات، آنها دکتر هستند. ازواجهن مدرسون، شوهرهای آنها استاد هستند. من هذه المرأة، این زن کی است؟ هي زوجة الطبيب الجديد، ای خانمی دکتری نو است. أبناتك في المدرسة الثانوية يا أسامة؟ أبناتك في المدرسة الثانوية يا أسامة؟ ای أسامة، آیا دختره های تو در مدرسه ثانویه است؟ مدرسة الثانوية، بعضهن في المدرسة الثانوية بعضهن في المدرسة المتوسطة، بعضشان در مدرسه ثانویه و بعضشان در مدرسه متوسطه تعلیم میکنند. الک بنات یا لیلا، ای لیلا تو دختر داری؟ نعم لی بنات کبار، ما دختری بزرگ دارم. و هن طالبات، و آنها شاگرده های جامعه هستند، طالبات بالجامعه. من هؤلاء النساء الطوال، این زنهای دراز قد کی هستند؟ هن طبیبات من امریکا، آنها دکترها هستند از امریکا. الطبيبات خرجن من المستشفى، دکترها خارج شدن از شفاخانه. تمرینی بعدی این را هم میخوانیم. اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتیه مثله، بخوان مثال ها را باز جمله که در تحت میه آن را با مثل آنها تبدیل کنید. مثال: زینب خرجت من الفصل، زینب خارج شد از فصل، از صنف. زینب و آمنه و مریم خرجن من الفصل، زینب و آمنه و مریم از صنف خارج شدند. المدرسه ذهبت الى الفصل، المدرسه نرس خارج شد از صنف. المدرسه و آمنه خرجن من الفصل، این به این ترتیب جور میکنیم. الطالبه الجديده جلست في الفصل، شاگرد نو نشست در صنف. الطالبات الجديدة جلسنا في الفصل، در پیش می نویسیم. بنت محمد ذهبت إلى المدرسة، بنت محمد ذهبنا إلى المدرسة. با این ترتیب جمله بعدی را جور میکنیم. باقیش در درسی بعدی انشاءالله میخوانیم. و بالله توفیق.